مصاحبه ما سаидаҳмад Давлаҳмадов از نخستین سیاحان تاجیک حساب می‌یابند که از طریق ماشین و کشورهای خارجی سفر میکنند. لطفا میگویید که شما همین سفر شما از کی سر شده و هدف از همین گونه سفرها به کشورهای خارجی به واسطه ماشین چی است؟ اکنون سبب اساسی دادر عزیز از که سر شدنش 1982 یک تحفه پدر بود، ماشین مسکویچ 407. مادر بسیار مجبور کرد که همین ماشین تحفه پدر کجا که باشه قطعیتان باشه. از همین ماشین از دعای مادر کردیم و یک ҷаҳонгарди тоҷик шудем. Набошад мақсади тоҷик ҷаҳонгардӣ ҳам надоштем, мақсад фикро ҳам набуд. баъд мо одами хизмати фулот будем, хизматда хушмон ба ҳамон хизмат буд. баъди ин ки чашми худ қади бисёр кишварҳо дидем, гузашта давоми мо аз душанбе то владивостока 6.5 моҳ давом дод, чунки роҳ набуд дар قطعه سیبیر بام، یعنی چیتا، ایرکوتسک، امورسکی اوبلاست اینجا تمام بساحی بودن، راه نبود راه اتومبیلی. شما زمین سفر به روسیه سر کردین و اون وقت اتحاد شوروی بود. با کشورهای خارجی سفر کی شما سر کردین؟ با یاردم شهری ولاستوک، یاردم فلوت خیلی بعدتر سفرهای داخلی دولت‌های داخلی شوروی گشتیم، آزاد گشتیم، اجازت شد. پس از این باز دولت‌های سه بلوک سه، یعنی پولشا، ونگریا، چکسلواکیه، بلغاریا، رومانیا، اینا را گشتیم بچه جان، چون که دیگر اجازت برآمدن نبود اون محل. بعدتر عشق بسیار پیدا شد، آدمچه‌ها پیدا شد، کم کم مبلغ پیدا شد، شات من دادن، این شات قطعی ماشینای خوب من دادن، ماشینا قطعی بسیار دولت‌های جهان بعد سال 92 آزاد شد. تمام اروپا گشتیم بچه جان، افریقا بودیم. بعدتر باز حرکت امریکا نکردیم، چون که من همچون خدمتچی گفتیم که فلاد خدمت میکردیم، بسیار رفت آمد. ما گاهی ما بانکوی کانادا بود، من او قدر عشقی امریکا گشتنم نداشتم. چند قدری که دولت مایا یکی دولتی کهن‌ترین این جهان آموختن امکانیت بود امکانیت خواهشم بود، اما رفتار امریکایی مردم او قدر معقول نبود. راست دیگر چون که آدم‌های شوروی را او قدر نقض نمی‌دیدند. این یکمش. دیمش راستیگر عشق نبود و طرف دولت امریکا. افریقا و آسیا و اروپا را بسیار خوب گشتیم، چند سفر کردیم. بارسا شما نگفتین که مثلا هدف از این سفرها چی است؟ مثلا بغیر از اون که شما سیاحت میکنید یکون کاری علمی هم پیش میبرید؟ نه، این بهتر پیدا شده. بهتر وقتی که ما با آنتروپولوژی آشنا شدیم و گیوگرافی جهان قدیم خوبتر آشنا شدیم، آرکئولوژی، گیولوژی و جای هم تاریخی دیدن کردیم، عشق پیدا شد. آموختیم کمتر، گفتگوی عالم قدیم اشتراک کردیم، تماشا کردیم، کارهای لابراتواری آموختیم، فهمیدیم. بعدتر عشق پیدا شد. ما یک تاریخ شناس نموزمتیکی آنتروپولوژی خوب شده ماندیم امروز. شما گفتید که در آخرین سفرتون از سیستان ایران دیدن این آخرین نبود. بعد هدفش با مردم نشان دادن که رستم داستان این یک چهره افسانوی نیست و چهره حقیقتا واقعی هست. وقتی که من یکمین بار من گفتم که من نیتم صخره‌ها را انیق کردن بود، میدونستم. بعد که آمدم خودی تهران را فهمیدم که وطنی اساسی اینو زابلستان است، سیستان، یک سکستان چند تا نام دارد. یعنی اینا را بسیار پارسای کهنه میگن. یکی گپی رستم گذشت، فهمیدیم که رستم داستان هم از همونجا بوده است، اولادای همین بدخشانی های ما. بعدتر این موزه سیستان دیدیم که بسیار مثال موزه خوبترین ایران در همونجاست. هیکل ها هست، جنگ ها هست، تمام کارهای کردگی رستم آشکار در آثارخانه مانده که. بعدتر این چیزا آمده تاجیکستان در
18 با یک سفر نوی دیگه کردیم. در این سفر اینا که با خوبتر درباره رستم دستان یک چیز پیدا کنیم و پیشنهاد کنیم. بعد دیوای سفر سمنگان شد. سمنگان دا آمدیم اینجا فهمش داشتیم که رستم دستان همینجا پناهگاه داشت. بینیم گفتیم دولت اول اجازت نداد، اونجا هست وزیر قدیم اونجا حیبای صورتش هست، اجازت نداد. بعدتر که بسیار التماس کردیم گفتن از طالبا اگر اجازت شود ما آدم میتیم. بعدتر یافت شد آدم پیدا شد. تمام پناهگاه رستمی دستان کافتکاو کردیم. اینجا و یا نوارا هست، استوان سنگاش کمتر آموختیم. این افسانه نبوده است، حقیقتا همین انسان بوده است. از اولاد تاجیکایی که امروزه داریم، اولاد خلق سیستان. یعنی خبر رستم داستان در خود پناهگاهشه، پناهگاه جایی که علمیش وقتی که والی بای میدادن یا یگان تنقیسی میشد گریخته همینجا پنهان میشدن. اینجا بسیار قصر خوب ساختگی که بلنده 4000 متر هست. در اونش سنگ کافتگی مثل آسیاب کردگی عربای جنگی میدر اومده است. بازار مستقل داشته است. آبانبارای خوبی که هم قلعه جمع میشیده است. اینجا هست نوارات نشان میتیم جمع میشیده است. آبانبارات که 1.5 سال همه آب تامین میکرده است خلق، تمام خلق قلعه علمیت قدیم. و هر سفر از طریق پیاده هم باشد یا که ماشین هم باشد خرج دارد. مثلا خرج شما را کی تامین میکند؟ من در وقتش بسیار آدمی پولدار بودن. چقدری که خزینه‌های مرا کسای بانک‌های روسیه که نخورد باز کمترش ماند. مقصدی همین اینجا پرابلم نبود. میگشتم. بعد بچه‌ای هستن که از طرف روسا، از طرف تاجیکا، از طرف خیتایی‌ها دستگیری کردن. فهمیدم من در چی باره میگردم، برای چی میگردم، سبب گشتنم چیست، مقصدی اساسی کدام است گفته یادم میکردن. حاضر اکنون 3 سال آنچه که بلند شده است و خدا یادم چیم که نباشد همون استادگاه پنسی خود من جمع کرده کمتر جمع میشد سفر سر میکنم. حاضر ماشینه که شما با اروپا میخواهید سفر کنید این چی ماشین است؟ نیسان سفاری بهترین ماشین جهان است. از مراجعت من ژاپن کردم که اگر خوب میشه که پیش از سر یک تعمیر میکردن. جوابش نگرفتن. لیکن همین ماشین خیلی نیتم گشتن است. این ماشین یگام مملکت من بای کردگی نیست، پدودی کردگی نیست. مثلا در داخل ماشین باید چی ها باشد که زندگی شما را تامین کرده تواند؟ من نفسی که سوخوی پیاک میگیرم. چند روزه سوخوی پیاک، چون که دشت های هست که 100 کیلومتر 200 کیلومتر 300 کیلومتر یکم انسان زندگانی نمیکنه. یا که کوههای هست که بلند و پست، اینجا تعمیر ماشین تعمیر اوقاته نیست. و همین سبب پیشکی من ماشین در جا دارم، سکلت دارم. ماشین من در خلجینی صنعت کردگی هست از زواد. همه اینا خایدوی کمتر پیش جمع ماشین دم اوقاته هست. و در خود با رستوران یکم کافه هست و رستوران عادی برای شافرها هست. ترسا در میستیم من میخوریم اطلاعات جا میشود. پیشواز میگیرن وزارت های فرهنگ. بسیار ملاقاتشون با ما بسیار خوب است. خانواده شما با همین سفرهای شما چخیل مناسبتشون چخیل است؟ مناسبت آیله های من آدم بسیار بسوادند. آدم انسان ها بسیار خوبند. میدانند که بچه چی کار من میکنم، برای چی میرم سفری من، مقصدش چی هست. فرزنده با احترامانه خنده کردی من جواب میدم. این آیله ها که گفته شما چند آیله دارید؟ آیله که اونجا حاضر که آیله اساسی تاجیکستان دو حاضرش دوتا. یکیش در روسیه، دیگرش شهرش قانونی، دیگرش ملاقی. تاجیکستانش ملاقی است. مجبور کردن که بزن اینجا نمیشود.
شما از روسیه کی اومدین تاجیکستان؟ روسیه کی اومدین گفته نمیشه. داخل من گشتی سادم. بله درست. گشتی سادم. یک میام وطن تماشا میکنیم، گدکا میبینیم، یک بوسه کرده خوشاق آغوش میگیریم، کمبودیاشان میفهمن با گذشته رفتی سادم. لیکن اویل اساسیتون در کجا هستن؟ هر دوش هم اساسیه. نه در روسیه در کدوم شهر؟ ما خانه هم ولایوستوک داریم، هم اسوریست. چون که خانه ولایوستوک دختر شهرم حاضر زندگانی میکنند، سوسیولوگ است، بسیار وظیفه خوب ده است. بیشترش معلم است، نخست که معلمی میکنه. چمپیون دلیل وستوک و سیبیر پو باتوتی هست. مست اسپورت روسیسکی فدراسیون پو باتوتی هست. مدالای بسیارش مدال اردن بسیار گرفتگی است. امروز درس معلم عادی فیزیکولتور است. در تاجیکستان کی شما ازدواج کردید؟ 2006 آمدم، 2009. یعنی فرزندایی که از این عائلتان هستن برسا جوانتر هستن؟ از 2010 یعنی خیلی یک دستم فیدو میخوانن، یک دست نواکن 6 سالش است. یعنی شما در جریان سفر توجیکا رو در اروپا در کشورهای دیگر معرفی میکنین؟ معرفی میکنیم، التماس میکنیم با واسطه رادیو تلویزیون که وقتی جلسه میزگرانیم توجیکایی که باشد ما پیشواز بگیرد، ببینیم کدام زبان قطعی میخوان، چی تنقیصی دارن، چی علم دارن، چی فرزندا کدام زبان قطعی گپ میزنن. مناسبت های خوب داریم، جمع میشود، بسیاری آدم ها میآید. یکی از این سالهای گذشته سفر دولت بود که این بزرگترین تاجیکی در جهان هست. آمد با چند قدر دستگیری کرد، چقدر مهمانداری کرد. ما بسیار حرمت کلام حرمت میکنیم. اگر بیاید من هم خیلی انشاءالله پیشواز میگیرم، دست این مهمانداریش میکنم. برای این سفرتون که در پیش است به کشورهای اروپا براتون برار میخواهیم، موفقیت میخواهیم. فکر میکنم که این سفری آخرین نخواهد بود.